وقتی که چشمامون رو به این زندگی باز میکنیم اولین پدیده‌ای که باهاش مواجه میشیم بارقه های نوره. انسان از وقتی که خودش رو شناخته با نور سر و کار داشته، در نبود نور ترسیده، ازش برای پیدا کردن راهش استفاده کرده. روشنایی یکی از اولین نمادهای آگاهی بشره. از همون اول هم سوالهای زیادی در مورد این پدیده داشته، اینکه آیا آنن منتشر میشه یا اینکه مثل بقیه چیزا به یه زمانی نیاز داره و حرکت میکنه، اینکه ذاتش از چه پدیده‌ای ساخته شده، آیا ذره ذره‌ای و گله‌ایه یا اینکه شامل امواجه، یعنی جوهر مادی رو جابجا میکنه یا انرژی رو. واقعاً موج یا ذره؟ مسئله این است. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. توی این ویدیو میخوایم خیلی دقیق‌تر راجع به نور صحبت کنیم. اگه به این پدیده عجیب و جذاب مثل بقیه پدیده های فیزیک علاقه دارین، لطفاً سابسکرایب کنین، لایک کنین و نظراتتون رو حتما برام کامنت کنین. اینکه نور موج یا ذره تکلیفش تا حدود زیادی با نظریه کوانتوم مشخص شد، ولی ما اینجا میخوایم اصلا قبل از کوانتوم رو بررسی کنیم و ببینیم نوع نگاه این دوتا نگرش به این قضیه چیه. اینکه نور موج یا ذره اصلا قبل از قرن 20 و خیلی قبل ترش مسئله اساسی بشر بوده. طرفدارای هر دو نگرش هم دلایل خاص خودشونو داشتن. یه جورایی بزرگترین نماینده نگرش ذره‌ای که میگه نور شامل یه سری گلوله‌های انرژیه که شلیک میشن، آقای نیوتن هستش. ایشون یه سری منشورهای غیر کروی درست کرد با لبه‌های تیز، اتاقش رو کاملا تاریک کرد، از لای پرده پنجره اجازه داد یه شعاع نور خورشید وارد بشه و اونو به منشور تابوند و رنگ‌های رنگین کمان رو اونجا مشاهده کرد. تا مدت زیادی باشون سرگرم بود و اشغال میکرد و البته در کنارش کشفیاتش رو هم یادداشت میکرد. تقریبا هم عصر با نیوتن یه دانشمند هلندی خیلی بزرگ به اسم هویگنس یه نظر دیگه ای راجع به نور داشت. ایشون معتقد بود که نور موجه و البته دلایل قانع کننده خاص خودش رو هم داشت. طرفدارای این دو نوع نگاه تا مدت‌ها از نظر علمی با هم گلاویز بودن. حالا دلایل شواهدشون چیا بود؟ خب طرفدارای ذره‌ای بودن نور میگفتن که پرتوهای نور هم مثل همه پدیده‌های ذره‌ای و مکانیکی دیگه یه سرعتی دارن. این یه گله نور با یه سرعتی داره حرکت میکنه تو فضا. حالا شما در مورد موج چی میخواین بگین؟ طرفدارای موجی بودن نور هم میگفتن خب خسته نباشین، موج هم یه سرعتی داره دیگه، با یه سرعتی داره حرکت میکنه، مثل صدا که اونم یه موجه و توی فضا داره با یه سرعتی منتشر میشه، اینم داره با یه سرعتی منتشر میشه. طرفدارای نیوتن اینجا گفتن که زرشک، شما وقتی داری از موج حرف میزنی نیاز به محیط مادی داری. همون صدایی که داری میگی به خاطر اینکه اینجا هوا هست، توی هوا داره منتشر میشه و حرکت میکنه. یا مثلا امواج آب به خاطر اینکه اونجا آب و دریا وجود داره توی دریا حرکت میکنن. نور چی که از خورشید هر روز داره از وسط خلا، یعنی بدون حضور ماده حرکت میکنه میاد سمت ما. چطوری ممکنه این موج باشه؟ اینجا بود که طرفدارای هویگنس یکم به فکر فرو رفتن و گفتن که این حرفتون جالبه ولی اینم برای خودش راه حلی داره. ما معتقدیم که جهان از یه جوهر مادی خیلی شفافی به اسم اسیر یا اتر پر شده. در واقع این موجگراها میگفتن که تمام جهان توی این جوهر مادی غوطه‌وره و وارد کردنش توی روابط فیزیک فقط یه مقدار جرأت میخواد که مثل این که شما ندارید. اینجا بود که ذره‌گراها قاطی کردن، گفتن آقا ولمون کن، خود فیزیک همینجوری پر جوهرهای مادیه، ما تازه میخوایم اینا رو تعدادشو کم کنیم، شما اومدی یکی هم بهش اضافه کردی. تازه این یکی که مال شماست اولا که شفافه و دیده نمیشه، دوما که تمام جهان توش غوطه‌وره. یعنی چی مرد حسابی؟ ول کنین حرفا رو، ول کنین توهمات رو. تازه‌ش هم این اسیری که میگین خودش مگه یه جوهر مادی نیست؟ این از چه ذراتی ساخته شده؟ به هر حال باید مکانیک قضیه درست در بیاد دیگه، یه مکانیزمی باید داشته باشه.
اینجا طرفدارای هویگنس در اومدن که بله اون حرف اول شما پر بیرا هم نیست، اینجا ما یه جوهر دیگه ای رو مجبور شدیم اضافه کنیم، اما شما خودتون برای اینکه بتونین رنگ‌های مختلف نور رو توجیه کنین، مثلا زرد، سبز، آبی، قرمز، نیلی، بنفش، اینا هر کدومشون به یه جوهر مادی جدا مگه نیاز ندارن؟ مثلا لامپ سدیم نور زرد میده، لامپ فسفر نور سبز میده و الی آخر. ما اینجا میایم یه جوهر کلی به دنیا اضافه میکنیم، عوضش تمام اونا رو حذف میکنیم، میگیم این رنگا به خاطر تفاوت طول موج این موجه حاصل میشه. دیگه نمیایم هی برای هر کدوم یه جوهر مادی تعریف کنیم. دیدی؟ تازه شما میایم میگین که این رنگ ها که با هم تفاوت هم دارن، همشون با یه سرعت واحد دارن توی خلا منتشر میشن. خب مگه با هم تفاوت ندارن؟ چجوری سرعتشون با هم یکیه؟ بعدش هم این که شما میگین ما نمیتونیم واسه این جوهر جدید یعنی اسیر یه مکانیزمی تعریف کنیم، درست، ولی مگه ما همه جا تو فیزیک تونستیم هر چیزی رو که میبینیم و تعریف میکنیم همون لحظه واسش توجیهش هم بتراشیم؟ باید وایسیم آزمایش‌های بعدی حتما وجود یه همچین جوهری ثابت میکنه، ما مطمئنیم. اینجا طرفدارای نظریه ذره‌ای در اومدن که بابا شما چرا از رو نمیرین؟ خیلی خوب، همه اینا قبول. در مورد آزمایشایی که ذره‌ای بودن نور رو ثابت میکنن چی میگین؟ آقا ما اگه اینجا یه پرتو نور بتابونیم، یه مانع بذاریم جلوش، مثلا به فرض که این پرتو از یه لامپی اومده باشه و این پشت هم یه پرده داشته باشیم که تصویر به ما بده، اینجا یه سایه میفته، یه سایه‌ای که مرزای مشخصی داره. یعنی ما اگه یه چیز گردی بگیریم جلوی لامپ، یه سایه گرد رو دیوار میبینیم و حالا هر شکلی که داشته باشه، هم سایه بازی اینا ندیدی؟ شکل آدم اینا در میارن. خب اینو اگه شما موج در نظر بگیرین، اون وقت این موج نمیتونه خم بشه. چجوری اینجا این سایه با مرزای مشخص تشکیل میشه؟ شما مثلا یه کشتی رو تو امواج دریا در نظر بگیر، دیدی که کشتی رد میشه، پشتش این موجا دوباره به هم میرسن، نمیان که یه مرز مشخصی پشتشون بسازن. طرفدار نظریه موجی اینجا میگه بابا عقل تو چی میگی؟ شما اگه اون امواج همون دریا رو کوچولوش کنی یا مثلا کشتیه رو خیلی بزرگش کنی، دیگه اونور کجا امواج به هم میرسن؟ از کجا معلوم؟ شاید طول موج این موجای نورم خیلی کوچولوه. شما اگه بتونی یه مانع خیلی کوچولویی درست کنی یا یه روزنه ریزی اونجا بذاری که در حد طول موجای نور باشه، از کجا میدونی که این مرز اون پشت تشکیل میشه؟ البته در این مورد درستم میگفتن، الگوهای تداخل و پراش بعداً دیده شد و اینکه این سایه هایی که ما ببینیم میتونه اون خطوط سفت و سخت و منسجم رو نداشته باشه، یه شکلهای دیگه ای به خودش بگیره که حالا بمونن. واسه این که بفهمین این الگوهای تداخل و پراش چیان، این ویدیو که کلن در مورد امواج و خواص موج هاست رو ببینین. البته اینکه نور موج یا ذره تکلیفش تا حدود زیادی با نظریه کوانتوم مشخص شد و خب البته یه سری ویژگی های دیگه هم بود که هر دوتاشون سعی میکردن با نظریه خودشون توجیه هایی براش بتراشن. مثلا در مورد شکست نور طرفدارای ذره معتقد بودن که سطح یه شیشه یا آب یا هر محیطی که ضریب شکستش از هوا یا محیط ورودی بیشتره، باعث وارد شدن یه نیروهایی به ذرات نور میشه که مسیرشون رو کج میکنه. در این مورد طرفدارای نظریه هویگنس میگفتن که جبهه‌های موج نور در برخورد با یک محیطی که ضریب شکست داره دچار اختلاف طول موج میشن و این باعث میشه که با حالت کجی نسبت به محیط ورودی حرکت کنن و یه جورایی یه لحظه یه تغییر سرعت یا یه تغییر فازی اونجا بدن. یا مثلا طرفدارای نظریه ذره‌ای میگفتن که رنگ‌های مختلف گلوله‌های نوری دارن که تا وقتی توی یک محیط باشن این سرعتشون با هم یکیه، ولی وقتی وارد یه محیط دیگه مثل منشور، مثل شیشه، مثل آب یا اینا میشن، سرعتاشون با هم متفاوت میشه.
و خب توجیه علمی خیلی خاصی هم براش نداشتن. طرفدارای موجی هم یه جورایی همینو میگفتن، یعنی میگفتن موجی که توی اسیر داره حرکت میکنه، از هر رنگی که باشه سرعت موجش با هم یکی همشون، ولی وقتی وارد یه محیط دومی میشن این سرعتاشون با هم فرق میکنه به خاطر اینکه طول موجاشون متفاوت میشه. در مورد نور سفید چی؟ به همون ترتیب طرفدارای نیوتن میگفتن انگار که تو توی یه سطل یه مشت از ذرات هر کدوم از رنگا رو ریختی با هم قاطی کردی، نور سفید در اومده. و طرفدارای موج میگفتن که این نور سفید مجموعه ای از امواج با طول موجهای مختلف که توی طیف یا توی یه محیط شفاف از همدیگه جدا میشن و دوچار همون شکست جبهه موج میشن به درجات مختلف. اینجا بود که هر دوتا طرفدار به خاطر کم بودن امکاناتی که اون موقع داشتن دیگه بیخیال ادامه بحث میشدن و میگفتن آقا اینو باید موکول کنیم به بعد از کشف یه سری حقایق تازه تر یا مثلا اختراع یه سری وسایلی که ما بتونیم یه سری چیزهای دیگر رو اندازه بگیریم، مثل خم شدن نور که بعداً البته دیده شد. البته بعدها تاریخ علم تا یه مدت پیروزی موجگراها رو به همراه داشت و نظریه ذره‌ای تا حدود زیادی کنار رفت، مخصوصاً با مشاهده پدیده‌های پراش و تداخل که توی ویدیوهای قبلی توضیح دادم. و خب جیمز کلارک ماکسول تو اواخر قرن 19 با نظریه الکترومغناطیسیش سر و کلش پیدا شد و یه جورایی فاتحه نظریه ذره‌ای رو خوند که حتما میتونید اینو تو این ویدیو پیگیری کنید. اما بعداً آلبرت اینشتین با معرفی پدیده فوتوالکتریک نظریه ذره‌ای رو از گور بلند کرد و یه پرتو جدیدی بهش تابوند و باعث یه قدم بزرگ دیگه‌ای در علم به اسم مکانیک کوانتومی شد که توی پلیلیست کوانتوم میتونید رد پاهاشو دنبال کنید. زر چرا؟ ضمناً این ویدیو رو که مربوط به نگرش مکانیکی در مورد نوره، یعنی اولین برداشتایی که بشر از این پدیده داشته، حتما ببینید تا یه سرنخهای دستتون بیاد. نماینده نگرش ذره‌ای آقای نیوتن هستش که من توی این ویدیو مفصل راجع به خودش و نظریاتش صحبت کردم. راجع به این اسیر من توی این ویدیو که مربوط به فیزیک مدرن هست توضیح دادم. اگه به اینجور ویدیوها علاقه‌مندین و از نحوه بیان من خوشتون میاد، لطفاً سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش رو هم فعال کنید که از ویدیوهای بعدی هم باخبر بشید. ضمناً لایک ها و کامنت های شما میتونه برای من بسیار در ادامه مسیر روحیه بخش باشه و البته کامنت های انتقادیتون میتونه بسیار برام سازنده باشه.